اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. جانا مهدی زهرا، یا مولانا مهدی زهرا، تا ترانا مهدی زهرا، جانا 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 جانا، دلخوشی دنیای من، میدونی که چقدر دوست دارم ای آقای من. قصه ها بی معنی میشه، یعنی میای میبینمت، یعنی میشه، یعنی میای میبینمت، یعنی میشه. فرمانده سلام، ای مهربون تر از مادر و بابام، کاری کن که بازم به چشمت بیام. تو لشکر سید علی سرباز شمام. منتظرت بودم، منتظرت هستم، آقای مهربون دستاتو بذار توی دستم. 1 ساله که با توی عهدی رو بستم، پای تموم قول و قرارم هستم. منتظرت بودم، منتظرت هستم، آقای مهربون دستاتو بذار توی دستم. 1 سالی که با توی عهدی رو بستم، پای تموم قول و قرارم هستم. فرمانده سلام، ای مهربون تر از مادر و بابام، کاری کن که بازم به چشمت بیام. تو لشکر سید علی سرباز شمام. سربازتم، دیدی دنیا رو برات به هم زدم. من سربازتم، مثل شیخ احمد کافی فقط از تو دم زدم. من سربازتم، مثل میرزا کوچیک با نهضت دلم زدم. من سربازتم، من سربازتم، یه نگاه بکن از اون نگاه
بده برات دعا کردم و میکنم که زود برگردی. من سربازتم کلنا فداک یا فرمانده جانم، فرمانده جانم مهدی. فرمانده سلام، ای مهربون تر از مادر و بابام. فرمانده سلام، کاری کن که بازم به چشمت بیام. فرمانده سلام، تو لشکر سید علی سرباز شما. آرمان علی وردی من پای کار باشم. قول میدم مثل حاج قاسم یه جان فدا بشم. قول میدم مثل سربازای گمنام توی جا بشم. مثل حاج همت منم محبوب خدا بشم. میخواهم تلاشمو بکنم دنیا صاحب از زمانی بشه. این وقت اسم تو صدا میزنم تا اسم یه روز جهانی بشه. سلام فرمانده